let's talk about demonstrative words. حالا درباره لغت‌های اشاروی گپ میزنیم. لغات اول this به معنی این. this همراه object یا اشیا یا هم اشخاص استفاده می شود که نزدیک به ما باشد و ما هم همیشه همراهش is استفاده می کنیم. مثلا this is a tree, this is a boy, this is a door. اگر اشیا یا اشخاص جمع بود با جای this ما از these استفاده می کنیم. اما these هم برای اجناس یا اشخاص یا ابجکتی که نزدیک به ما باشه استفاده میشه. اما امرای these ما از استفاده نمی کنیم، امرایش are استفاده می کنیم. به طور مثال these are trees. اگر شما با جمله دقت کرده باشید these are trees، امرای tree هم یک اسم میگیره، چون زمانی که سابجکت ما جمع باشه باید object یا اسمی که استفاده میشه هم باید جمع باشه. اما اگر object یا اشخاصی که از ما دور باشه ما برش that استفاده میکنیم. that هم با اجناس یا اشخاصی که مفرد باشه استفاده میشه. به طور مثال that is a tree. اگر شما با جمله دقت بکنین میگیم that مفرد، is هم مفرد، that is a tree. a tree هم مفرد است. اگر اشیا و اشخاصی که جمع باشه از ما دور باشه ما به جای آنها به جایی که that استفاده کنیم از those استفاده میکنیم. those are trees. همراه those ما are استفاده میکنیم. those are چون those جمع است are هم جمع میشه، اما اسمی که استفاده میشه همراهش هم جمع است. مثلا those are trees, those are boys and those are my classmates. اگر کدام سوال داشتین لطفاً به کامنت بنویسین. تشکر یک دنیا. اگر چنل ما رو سابسکرایب نکردین لطفاً سابسکرایب بکنین و همراه دوستاتون شیر بکنین.